من امروز اومدم با آموزش تهیه روغن حیوانی که در نوع خودش خیلی خاصه. برای تهیه این روغن حیوانی اول از همه احتیاج به کره داریم. شما میتونید از هر کره‌ای که طعمش مورد پسند و قابل اعتمادتونه استفاده کنید. ولی به نظر من اگر کره طبیعی یا همون کره ارگانیک باشه خیلی بهتره، چون که علوفه این دام ها آلوده به آفتکش‌ها و کودهای غیر طبیعی نیست و هیچ نوع تزریق هورمونی هم ندارن، پس بهترین انتخابن. چرا گفتم این روغن خیلی خاصه؟ چون که با ریشه تازه زردچوبه و زنجبیل درست میشه و دیگه این که شما مثال چنین دستوری رو در جایی نمیبینید و حتی نمیتونید یه چنین روغنی رو بخرید. آموزش روغن حیوانی خالص رو هم در سال 91 خیلی کامل با مراحل کار و عکس در وبلاگم گذاشته بودم که لینکش رو براتون میذارم. ولی این آموزش هم تقریبا شبیه به همون آموزشه با کمی تفاوت. در این روغن فقط میتونید از ریشه تازه زنجبیل و زردچوبه استفاده کنید. نیازی هم به پوست گرفتن نیست، به شرطی که از نوع ارگانیک استفاده کنید. ریشه ها رو با آب گرم خوب بشورید، با دستمال خشک کنید و با رنده درشت زنجبیل ها رو رنده کنید. حالا یه قسمت هایی که رنده کردنش سخت میشه بذارید بمونه، چون در آخر باید از صافی رد بشه. بهتر از اینه که پوست دستتون رو ببرید. زردچوبه هم میتونه رنده درشت بشه، ولی حتما از دستکش استفاده کنید. به دستای من توجه نکنید که دستکش دستم نکردم. من تا جایی که بتونم سعی میکنم دستکش دستم نکنم و چون قبلا زردچوبه ها رو با دستگاه خورد کردم و اون دستگاه دیگه رنگ این زردچوبه ها رو به خودش گرفته، از دستگاه دوباره استفاده میکنم. رنگ زردچوبه خیلی سخت از روی پوست دست، لباس، میز کار پاک میشه. پس توجه کنید که شما هم رنده و یا دستگاه خردکنتون رنگ زردچوبه رو به خودش میگیره. حالا یه رنده برای این کار کنار بذارید. من دیگه از همین دستگاه که آغشته به رنگ زردچوبه شده دوباره استفاده میکنم. دیگه این دستگاه رو برای همین کار گذاشتم. ولی خیلی راحت زردچوبه و زنجبیل با رنده درشت رنده میشه. قابلمه‌ای که برای تهیه روغن استفاده میکنید حتما بزرگ باشه، چون بعد کره کف میکنه و امکان سر رفتنش هست. شما میتونید از هر جنس قابلمه‌ای که دوست داشتید استفاده کنید، فقط اینکه تفلون نباشه. کره هم به همین اندازه خورد میشه، میتونید ریزتر کنید ولی به نظر من همین اندازه کافیه. من مقدار مواد لازم رو به همون اندازه‌ای که خودم استفاده کردم بهتون میدم. شما دیگه میتونید کمتر یا بیشترش کنید. توجه داشته باشید این چراغ‌های معروف به چراغ‌های فتیله‌ای که من استفاده کردم یک فاصله مشخص با قابلمه دارن، در حالی که روی اجاق گاز تماس نزدیکتره. پس حرارت رو خودتون کنترل کنید. من هم سعی میکنم دقیقه ها درجه حرارت رو مشخص کنم تا که نتیجه کار خوب بشه. بعد از 60 دقیقه، یعنی 60 دقیقه طول کشید که کره کاملا به جوش افتاد. البته این 60 دقیقه برای مقدار کره و جنس قابلمه‌ای بود که من استفاده کردم. اگر مقدار کره کمتر بشه این اتفاق زودتر میفته. با به جوش افتادن کره بافت کره کاملا متلاشی میشه. آب داخل کره کم کم بخار میشه، پروتئین های شیر روی سطح روغن میاد و قند شیر یا همون لاکتوز به ته قابلمه نشست میکنه. با حرارت دیدن قند شیر
اون عطر و طعم فندقی کاراملی رو به روغن میده. برای همین هم هست که کسانی که به لبنیات حساسیت دارن میتونن از روغن حیوانی استفاده کنن، چون بیشتر قندهای لاکتوز و پروتئین های شیر از بین میره. کفهای روی روغن رو دور نریزید. این کفها پروتئین های شیر هستن که طعم خیلی خوشمزه‌ای هم دارن. حتی بعضی از رستوران ها کره رو ذوب میکنن برای به دست آوردن این پروتئین. این کف برای روی غذا، مخصوصا برای ماهی که خیلی هم خوشمزه میشه. من برای نهار سبزی پلو داشتم، این کف رو روی برنج دادم، خیلی هم خوشمزه شد. از اونجایی که پخت این روغن در 2 مرحله انجام میشه و درجه حرارت خیلی مهمه که شما بتونید کارتون رو کنترل کنید، حتما یه دماسنج برای خودتون تهیه کنید. من در حین کار نوشیدنی با کف زنجبیل و زردچوبه درست کردم. شیر ترش شده است که خیلی خوشمزه شد. به این دلیل این روغن 2 مرحله پخت داره، چون که من میخوام از ریشه زنجبیل و زردچوبه به بهترین طعم و رنگ رو از این ریشه ها داخل روغن بگیرم. برای همین میذارم 1 شب این ریشه ها داخل این روغن بمونه. میتونه 2 شب بمونه، 2 روز بمونه، هیچ مسئله‌ای نداره، چون داخلش چیزی نیست که بخواد خراب بشه. ولی من فردای اون روز به پخت روغن ادامه میدم. همین که روغن به 102 درجه سانتیگراد رسید، از روی حرارت بر میدارم و من روغن رو به یه ظرف دیگه منتقل کردم، چون نمیشه روغن رو برای 1 شب در مس قرمز نگه داشت. ولی اگر شما قابلمه‌تون مشکلی نداشت میتونید در همون قابلمه نگه دارید. اگر نه، منتقل کنید به یه ظرف دیگه. حتما توجه کنید قابلمه‌ای که استفاده میکنید برای تهیه روغن بزرگ باشه، چون بعد در اواخر این کف امکان داره که بالا بیاد و مهمه که قابلمه بزرگ باشه که سر نره. دیگه از روی حرارت برداشتم و با همون زردچوبه ها و زنجبیل منتقل کردم به یه قابلمه دیگه و میذارم در حرارت اتاق بمونه. از زمانی که من روی حرارت گذاشتم روز اول تا این زمان که به 102 درجه رسید، برای مقدار کره که من استفاده کردم درست 2.5 ساعت طول کشید. حالا دیگه خودتون دقت کنید که برای شما چقدر طول میکشه، مقدار کره، جنس قابلمه. حالا روز بعد روی حرارت گذاشتم، کمی هم منجمد شده. روز دوم درست از زمانی که روی حرارت میذارم تا زمانی که به اون نقطه طلایی برسه که حالا بهتون میگم چقدره، درست 1/2 ساعت طول میکشه برای من. خب 108 درجه اون حرارتیه که شما دیگه باید از روی اجاق بردارید روغنتون رو که دیگه بیشتر حرارت نبینه. 108 درجه بهترین حرارت برای به دست آوردن یک روغن با کیفیت عالیه. دیگه شما هم الان میدونید که بهترین حرارت برای روغن شما چه حرارتیه. برای همین داشتن دماسنج خیلی مهمه. مواظب باشید سر نره. دیگه من از روی حرارت اینو برداشتم
و دیگه زمانشه که البته میذارم کمی از داغی بیفته، بلافاصله صاف نمی کنم روغنو. من صبحونه نخورده بودم، از فرصت استفاده کردم، یه نون توست کردم و باز از کف زنجبیل و زردچوبه، چون یک مقداری هم از اون زنجبیل های کاراملی شده و اون زردچوبه کارامل شده روی اون کف اومده بود، با کف مخلوط شده بود، طعمش بی‌نظیر بود. شما هم امتحان کنید. در این فرصت هم روغن کمی از حرارت میفته. دقت کنید که از صافی که استفاده میکنید از جنس پلاستیک نباشه که خیلی بد سورپریز میشید. و دیگه این که شما میتونید از پارچه نخی برای صاف کردن روغن استفاده کنید، یا اینکه از دستمال آشپزخونه، دستمال کاغذی آشپزخونه استفاده کنید. ولی به نظر من پارچه نخی بهتره. از زنجبیل و زردچوبه هم میتونید، چون این زردچوبه و زنجبیل با اون حرارتی که ما روغن رو درست کردیم به هیچ وجه خشک نشده یا نسوخته، یه رطوبت خیلی خوب داره که اصلا شما همینطوری میتونید واقعا روی نون یا داخل غذاتون استفاده کنید. من این دوتا زنجبیل و زردچوبه رو با هم داخل یک ظرف مخلوط کردم وقتی که صاف کردم روغن رو، برای شما میتونید جدا نگه دارید داخل یخچال. روغن رو در حرارت اتاق میذاریم بمونه تا بخواد جامد بشه. این روز بعده. به هیچ وجه، این خیلی مهمه، به هیچ وجه روغن به دست اومدت رو در یخچال نگهداری نکنید. عمر این روغن همینطوری در دمای اتاق یا در یک جای خنک مثل زیر زمین یا جای دیگه یا قسمتی از اتاق که خنک‌تره تا مدت ها میمونه، تا به سال میکشه. ولی اگر داخل یخچال بذارید خیلی عمر روغنتون کوتاه میشه. داخل یخچال یک رطوبت بالایی داره که این رطوبت در سطح روی روغن میشینه و روغنتون رو خراب میکنه، طعم روغنتون هم از بین میره. اینجا روغن اولی از سمت راست زردچوبه است. این روغنی که الان دستمه روغن حیوانی خالصه که قبلا درست کردم. شما رنگش رو فقط گذاشتم که مقایسه کنید. این روغن، این یکی روغن زنجبیله و میبینید یه رنگ روغن زنجبیل یه مقدار روشن تره. این روغن هم روغن که از ماست، یعنی از ماست گوسفندیه، کره گوسفندیه که رنگش کاملا به سفیدی میزنه. و دوتا روغن‌های اولی هم سمت راست که روغن زردچوبه هستن. حالا نور اتاق اونقدر نیست که شما خوب رنگ رو ببینید، ولی با این حال من داخل بشقاب میذارم. اول روغن معمولی، روغن حیوانی که روغن خالصه، بعد روغن هل، میبخشید اشتباه گفتم، روغن زنجبیل. البته با هل هم روغنی درست میکنم و با سبزیجات، حالا اونها رو برای بعد میذارم، طرز تهیه‌اش رو الان لو دادم. و این هم روغن سفید گوسفندی که رنگ سفید داره. بدی این روغن اینه که روغن زنجبیل و زردچوبه اینه که شما فقط یک بار درست کنید، دیگه نمیتونید بدون این دوتا روغن آشپزی کنید. مخصوصا روغن
خالص حیوانی دیگه رنگش خیلی کمتر میشه در آشپزیاتون. حالا در جاهایی که فقط شاید نخواهید طعم زردچوبه و زنجبیل رو داشته باشید. در حین فیلم گرفتن متوجه این گلای زرد شدم که چقدر رنگ زردچوبه داره. دیگه خودتون این روغن رو درست کنید و لذت ببرید از طعم بی نهایت خوشمزه، ولی مواظب باشید زیاده روی نکنید. اینم که باقی مونده زنجبیل و زردچوبه است. تا بعد.